اولا میخواهم سلام و پیام و درود و شادباشی ها به مردم شریف ایران زمین فرستانم. برای من ایران یک واژه هست در قطار واژه های مقدس. ایران ارمان ملی ماست، ایران امید ماست، ایران دل پوری ما می باشد. و بنده در یک شعر گفته بودم که ای جان من، ای جان من، ای جان من ایران، ای خاک کیان، تخت عجم، کشور شیران. سلام و شادباشی ها به مردم شریف ایران. و شعری که حال میخوام برایتون تقدیم کنم در همین موضوع یگانگی ما فارسی زبان ها گفته شده است. کی میگوید که ما از هم جداییم، ز هم دوریم اما آشناییم، همه از میهن شاهنامه هستیم، به ساز رودکی در یک نواییم، پریشانیم و از هم دور اما ز عمق یک دل و جان می براییم، ز دامان یک ارمان نیاکان ز خود وارسته بال و پر گشاییم، ز شیراز و سمرقند و ز کابل به یک لحن و به یک صوت و صداییم، دری و تاجیکی و پارسی را نگهبانیم، زین رو پارساییم، سخن را رودکی جان داد و جان را به ما داد این که بی مرگی سراییم، ز فردوسی به ما آنسان وطن ماند که ما تا هست دنیا در بقاییم، نظام نظم ما چون از نظامی است، فروغ نور نظم کبریاییم، سماع مولوی با ماست، زین رو همه پرتفشان یک شعاییم، ز نسل پاکی سینای بزرگیم، به درد و زخم ملت ها دواییم، پیام از خیمه گردون خیام که جام لایزالی داشت ماییم، در آن ملک ادب خاک فضیلت همه هم قسمتیم و هم سراییم، در آنجا هم وطن هستیم با هم، به یک آب و هوا و ناجداییم، سر ما پیش گردون خم نگردد با اون فخری که فرزندی نیاییم، بر روی ما نظم سعدی است به نورش نوری جان خود فزاییم، دعای حافظی آزاده جان را کشاده هر نفس دستی دعاییم، بزرگان داده ما را وصل جاوید، کی میگوید که ما از هم جداییم، زمین تاجیک استقلال نو یافت، در دل را به یاران میکشاییم، به هم آییم با صد سنت نیک، با اون فرخنده آیین ها گراییم، دل تاجیک دسترخوان باز است، به جشن و سور و هر بزم سزاییم، به ایرانی به افغانی به عالم در این مهر و محبت میکشاییم، محبت شهپری سیمرغی ماست، به بال شیر در اوج سماییم، شما ای هم زمینان، شما ای هم زبانان، هم سرشتان به یاد آرید اصلا از کجاییم، از آن خاک تمدن آفری پاک، ز خاک رادمردی و وفاییم، از آن ملک هنر، از میهن عشق، از آن سرمنزل سرواده هاییم، و پندار و و گفتار و و کردار سرشت نیک ما هم رو راییم، فتوت هست در خاک من و تو، بیا تا این نبوت را سراییم، نخستین کاویانی پرچم از ماست، درفش عدل را ما ابتداییم، نخستین میهن بنیاد قانون و شرع اولین قانونگراییم، در این دنیا که تهدید از همه سوست، فقط با هم رهاییم، دیژ ما کاخ ننگ بیگزند است، که ما خود جوشن صدق و وفاییم، کی میگوید که ما بیگانه هستیم، کی میگوید که ما از هم جداییم، زبانش خشک و کامش باد پرزر، کسی این گفت
ما آیا کجاییم؟ چو ققنوسی ز خاکستر رهیده بسوزیم و ز عمق خود برآییم. چو سیمرغی که دارد لانه در عرش جدا از مکر و ظلمت با خداییم. برای ما هما افسانه نیست، همه این رمزها ماییم و مثل آبهای پاره پاره اگر آییم با هم آشناییم. به مرز خاک ورجاوند میهن همه از ملک پاک آریاییم. در همه پالیزهای میهن من عشق می روید، محبت می شکفد. در همه پالیزهای میهن من خنده می کارند مردم، خنده می کارند. بعد بارون محبت می شوند، بر سر این کشته می بارند تا که روید عشق، روید عشق، روید عشق. در همه پالیزهای کشوری من اونچه می کارند و می چینند عشق است. صبح در اینجا دری مهر و صفا بگشاده است، صلح آغوش وفا بگشاده است، همت آزادگان دست سخا بگشاده است. آسمانش خیمه های راز دارد، مرغ خیر اندر سمایش جلوه پرواز دارد. باد اندر غژک هر شرشره از محبت ساز دارد. آفتابش می کند اظهار عشق، از تاب آن سنگ هم آواز دارد. در دیار من راستی با قد مردم الفت است، شاخه هر نخل دست همت است. باور است اینجا عصای دست پیران. در دیار من از لب هر رود میریزد تراوت، در لب هر غنچه میخندد سعادت. قامت مردان درختی باور است، چشم زنها چشمه نور و فر است. هر گیاه اینجا نمای عشق دارد. در دیار من باد می بافد سحر، بر پیشواز روز کاکلان آبشاران را. ابر می شوید و آب رحمت خود گردهای روی تاران را، غصه های انتظاران را. در دیار من درد و غم را آنچنان در دل گدازش می دهند تا که اندر پیکر رقصیده می شود شادی. در همه پالیزهای میهن من هر گل و هر سبزه دارد در نمایش مژده آزادگانی پیک آزادی. در همه پالیزهای میهن من عشق می روید، محبت می شکفد. این عقده ورم زده تا وا نمی رسد، آهین سرود تا به ثریا نمی رسد. انهار اگر رود برای خود جدا جدا، ترسم از آن بود که به دریا نمی رسد. بوی بهار می رسد اما بهار نیست، یا این بهار آمده تا ما نمی رسد. دیدم چگونه فتنه فنا می شود ز خود، بالی که در بلاست و بالا نمی رسد. زیباست حرف و واژه و خط و خطابت، اما دریغ این همه معنا نمی رسد. با این جلا و جلوه جناب جمیل ما، نور نجیب طبع مجلا نمی رسد. درس حیات عاقبت این است آدمی، تسلیم اگر نشد و تسلا نمی رسد. در ورطه فلاکتی می بینمت دریغ، فریاد می زنم و تو آوا نمی رسد. این روزگار مضحکه گیر و داری کیست، تا تو رسی به بخت یکی ما نمی رسد. چو شادی رفت غم ما رو نگه داشت، همین دستی علم ما رو نگه داشت. ز جمع 60 ستون‌هایی که بودند، ستون یک قلم ما رو نگه داشت. سلام از تاجیکستان و عزیزان ایران. چون بارگاه نور خدا می پرستم، چون بارگاه نور خدا می پرستم ایران. ایا قلم روی پیغمبرانی راز، جز آیت محبت تو نیست شعر من. بر جانم ز مهر تو می آورم نماز.
بشکسته تو گردنی شیطان به مشت دیل. ایران ایا قلم روی پاک فرشته ها، جز آیت محبت تو نیست شعر من. بشکسته تو گردنی شیطان به مشت دیل. ایران ایا قلم روی پاک فرشته ها، سوی تو تا سجود نه آرم وجود من. از سرنوشت خویش نخواند نوشته ها. از دور من زیارت خاک تو می کنم، از دور من به مرقدی حافظ برم سلام. خونین دلم چو لعلی بدخشان به یاد تو. ایران یا قلم روی احسان و احترام، سوی تو برکشم ز دل آوای زندگی. لب تشنم چو ریشه خود سوی زنده رود. ایران یا قلم روی آمال و آرزو، تا زنده‌ام فرستمد از قلب خود درود. تار دل پرشورم عمر بنوا باشد، خوشتر ز صدای عشق دیگر چه صدا باشد. مردی که همه لافد با زور و توان خویش، گر نیک نظر سازی درمانده ما باشد. آنی که در این عالم شاهانه نورزد عشق، در شاهره قسمت همواره گدا باشد. جز معرفت عشقم یک حکمت والا نیست، چون سوره اخلاصم تومار دعا باشد. جز راه وفا راهی بر سوی حقیقت نیست، راهی که برد ما را تا سوی خدا باشد. دنیا ز وفاداران سرشار بود گویند، درگاه چنین یاران گوید کجا باشد. چون تاک نمی سازم بر نخل دیگر تکیه، ننگی همه بیننگان در گردن ما باشد. دانم که غم عالم درمان و دوا دارد، دردی دل شهریه بیزاری دوا باشد. ای روشنایی دل و فردای روشن، ای روشنایی دل و فردای روشنم، بازا که تیره بخت تو در شام غم منم. بازا ز آب دیده رخسار سوز خود را به آبگینه چشم تو افکنم. میراب سرزمین دلی زار من بیا، تا تشنگی به چشم تو بشکنم. ای شهریاری یاد پراندوه شهرزاد، شد شهر سنگ بسته عشق تو مسکنم. از شاهراه عشق بیا شهسوار من، پزمان سر نهادنی تو گشته دامنم. در شام تار و تیره تنهاییم بیا، افروز از شراره عشقت چو گلخنم. از آسمان ستاره عشق آرزو کنم، تا با مداد با دل خود گفتگو کنم. ای عشق ناشناس، ای عشق ناشناس، امیدی پناهیم با چشم دل نگاه تو را جستجو کنم. خوانم به زندگانی پاک آفتاب را، در شبنمی سپیده دمان شستشو کنم. در کاکلان خود گلی صد برگ را زنم، افشا هزار عشوه خود مو به مو کنم. اندوه عشق خویش به دریا بیفکنم،
تومار رازی آبی خود جو به جو کنم. تا کی به چار سوی غمم با دو چشم چار، آخر فغان خفته ای دل سو به سو کنم. یک روزی آفتابی وقتی سفیدمان، هستی خود به هستی تو رو به رو کنم. اهدا به مولانا جلال الدین بلخی. چو کبوتری خدای تو زدی بخر بخوی، به شکایتی جدایی تو زدی بخر بخوی. ز فلک هبوط کردی به زمین سقوط کردی، ز جفای بی وفایی تو زدی بخر بخوی. لب لب جست اما لب لب خود تو بودی، ز صفای مصطفایی تو زدی بخر بخوی. ملکوت را زدی تی، جبروت را زدی پی، چو فرشته سمایی تو زدی بخر بخوی. به جنازه تو آمد همه ملت و همه کیش، به جنازه تو آمد همه ملت و همه کیش، به لقای بی لقایی تو زدی بخر بخوی. نه جنازه بلکه آن جایزه جهان تو را بود، به جهان از آشنایی تو زدی بخر بخوی. به خدا زبان جنت ز تو پارسی شد آخر، چو به لحن پارسایی تو زدی بخر بخوی. پرندگان سما ای برندگان صفا، من آشنای شمایم دل آشنای شما. پرندگان سما ای برندگان صفا، من آشنای شمایم دل آشیان شما. ترانه های مرا تا کرانه ها ببرید، ز آستان عطا تا به آسمان خدا. شما سفیر منید و ز جان سفیر زنید، که من نفیر زنم در زمین تنی تنها. کرشمه های که را چشمه ها سرود کنند، چو یار کوزه به دستم به من نکرد وفا. دفینه علمم شد سفینه غزلم، خزینه ابدی در خزینه دنیا. عذاب گور کشیدم که جان کنم روشن، عذاب کور کشیدم که دل کنم بینا. خوشا به در نتوان کرد هیچ سرهنگ، تو را دیده مردم عطای دیده درا. زبان لطف مرا تازگی باران بخش، خدای عشق به من معجزی بهاران بخش. سری سپیدم از اندیشه های سبز جلیست، تنی ضعیف مرا خون سربداران بخش. به غیر پنبه غفلت چه روید از این خاک، کف ز تخم نیاور به کشتزاران بخش. برار هیبت محمود غزنوی ز دلم، ز ذات قدسی فردوسیم تباران بخش. تو ای قلندر آواره و تو ای زاهد، دهای راه کشایش به شهسواران بخش. از این چه فاشترت گویم ای مخلد خام، وجود عاجز خود را به سنگساران بخش. کلید راز جهان را ز جیب ما بردند، امید تازه خدایا به انتظاران بخش. امید تازه خدایا به انتظاران بخش. تو سر تا سر زیبایی، تو چون مادر یکتایی. ما در جسمی تو جانیم، تو جان در جسمی مایی. تاجکستانم جانم، جانم تاجکستانم. کوهستانت معدن ریز، وادی هایت حاصل خیز. دریاهایت کان نور، آب و خاکت مهرانگیز. تاجکستانم جانم، جانم تاجکستانم. آدم هایت آدم دوست، با هم یار و با هم دوست. میخواهم با ما باشد سر تا سر این عالم دوست. تاجکستانم جانم، جانم تاجکستانم. بار در آشخانه افتید کاسه از دست، خندید بخت مایا افتاد و لیک نشکست. خندید مادر جان
ماند و به کتف من دست. گفتی نشان خوبیست، خیلیت این که نشکست. برداشتم دیگر بار افتید کاسه از دست. برعکس شد مگر کار، این دفعه کاسه بشکست. مادر همان بخنده افشان سوی آن دست. گفتی نشان خوبیست، خیلیت این که بشکست. بین بدی و خوبی پرسیدمش که حد نیست. این هر دو خوب باشد در این میانه بد چیست؟ بعد آنکه گفت مادر بهر شکست چیزه، ناگه شکسته باشد ظرفی دل عزیزه. پسر را عجب خصلت آمد پدید، کزو خاندان بود در عذاب. نه اندازد و جاگه خواب خویش، لغم داردش چون بخیزد ز خواب. چو مادر کلان این حکایت شنید، بلی جاگه خود به حسرت گریست. دریغا که بیمار یک جایم، مرا دست و پا و سر کار نیست. یک ارمان فقط در دلم می تپد، که بار بخیزم، که بار بپا خیزم از جای خویش. بغندارم این جاگهی درد و رنج، گذارم به تهمان کالای خویش. و شکرانه این سعادت رسد، اگر کس تواند دو کاری ثواب. خودش گسترد رخت خواب خودش گم کند چون بخیزد ز خواب. با عرض سلام و ادب و احترام، چند قطعه شعر خود را به پاس روابط دوستانه برادرانه حسنه مردم برادر و دوست جمهوری اسلامی ایران تقدیم می دارم. شعر اول که به نام بلبل است، اصلا مراجعت است به اسطوره های مشترکی که حافظه تاریخی ما را تشکیل می دهند. چی می خوانی تو ای بلبل، همه تکرار می خوانی. همان یک داستان را هر سحر 100 بار می خوانی. اگر من یک سخن تکرار گویم خورده می گیرند، کسی با تو نمی گوید که از پیرار می خوانی. نیستان را میستان می کنی از موج آوازت، رسول منطق و طیری و از عطار می خوانی. همه دار و درخت از نشأه تو رنگ می بندد، تو چون منصور هرگه بر فراز دار می خوانی. پره از کشکله جسته، صفی مژگان به هم بسته، سر بر آسمان بالا قلندروار می خوانی. کی می داند که آیات سلیمان است یا داوود؟ کی می گوید که اثنا یا که گاهنبار می خوانی؟ نوای باربد را هیچ کس چون تو نمی داند، هزاران سال تنها تو همین ادوار می خوانی. تو یک مشتی پری آخر نمی ترسی که درگیری، زبان شعله در منقار آتشبار می خوانی. همان داند که مشتی خاک تو با خون عشق آمیخت، کدامین راز می گویی، کدام اسرار می خوانی. هر سر عقاب کوهسار ما گرچه نه کم و نه بیش یک پرنده است، هر پرنده یک عقاب نیست. آنچنان که آفتاب گرچه یک ستاره است، هر ستاره آفتاب نیست. دوستم، برادرم، من به عین باورم که این قیاس از وجود ما و توست. تا که خون گرم آفتاب در رگ من و تو می تپد، این سبوی سربزیر آفتاب خالی از شراب نیست. تا که شهپر امید ما نریخته است، هر کبوتر در دیار ما کمتر از عقاب نیست. درود از دوشنبه به تهران، به مردم
خوب و عزیز ایران. من رستم عجمی هستم. سالها پیش ایران بودم و دانشگاه تهران درس خوندم و واقعا الان خیلی دلم تنگ هست برای هم کلاسی هایم و دانشگاه تهران و دوستانی که تو ایران داشتم. خب خیلی خوشحالم که با چند غزل در خدمت شما هستم. ما ذره‌ای ز کهنه‌ترین خاک این دریم، ما ذره‌ای ز کهنه‌ترین خاک این دریم، بر ما بتاب تا به فلک سر برآوریم، رندیم و خرقه پوش و نظرباز و دف نواز، تنها در آسمان تو خورشیدی خاوریم. آغوش واکن ای وطن ای مادری وطن، ما کودکان گم شده ات در 3 کشوریم، در دامنت شکوفه امیدمان شکفت، دور از تو در خزان غریبی شناوریم. دامان مهربانی تو از دست رفته است، شب زنده داری معرکه دیده تریم. تفدیده برف قله پامیرمان ز تب، جیحون دیده ترمان را کجا بریم. چون آسمان ابری و 40 تکه توییم، یک روحی اشکبار ولی در 3 پیکریم. تاجیک زاده ایم و هم افغان نژاده ایم، ایران کجاست ما همه طفلان مادریم. مهتاب خوشه خوشه پراکنده شد ز شرق، باید یکی شویم و در آینه بنگریم. آینه شکسته ماهیم بر زمین، چندین ستاره ایم که با هم برادریم. هر جا دلی غمی نشود میهنی من است، آن تن که ظلم را نپذیرد تنی من است. تاجیک زاده هستم و خون رگم وطن، اما تمام خاک زمین موطنی من است. جیحون و هیرمند و ارس اشک چشم من، ماه و ستاره دگمه پیراهنی من است. این خاک پاک سرمه چشمان دوستی است، هر کس نداشت عشق وطن دشمنی من است. مردن در این وطن که در آن زاده گشته ام، معنای دل نکندن و دل بستنی من است. چون مولوی به قونه و بلخ عاشقم، حب الوطن چراغ ره روشنی من است. در چشم شمس می نگرم مست می شوم، این چشمها به گوستره میهنی من است. پایان کار فصل زمستان رسیده است، تقویم عاشقان به بهاران رسیده است. همچون شکوفه ها کفن از خویش وا کنید، هنگامه سماع شهیدان رسیده است. باد صبا گذشته ز دیوار باغها، نقش و نگار باغ به ایوان رسیده است. چون باغها یکه شده دلهای عاشقان، نوروز بر دل همه مهمان رسیده است. تاجیک تاج بر سر و افغان بی فغان، هم کاروان شده است و به ایران رسیده است. نجوای دوست دوست رسیده به گوش دوست، آواز یار یار به یاران رسیده است. یک روح و یک تنی به یک پیرهن شوید، در وا کنید یوسف کنعان رسیده است. غزل استقلال. کنج قفس سینه برای دل من نیست، این خانه تاریک سرای دل من نیست. شعر است که هرگز ندهد تن به جفای، گر سلسله هست با پای دل من نیست. پشتش نشود نرم
ز سرپنجه فولاد، پشتش نشود نرم ز سرپنجه فولاد. در ناخن سرخیده حنای دل من نیست. هر برگی خزان دیده ندارد به دلم ربط، هر برگی خزان دیده ندارد به دلم ربط. هر چشمه خشکیده نمای دل من نیست. سوگند و صاحب دلی ملت عاشق، سوگند و صاحب دلی ملت عاشق. دل نیست هر آن دل که فدای دل من نیست. در حلقه دلها اگر آزاده ترین هست، در حلقه دلها اگر آزاده ترین هست، آزاده ترین نیز به جای دل من نیست. همچو ققنوس ز خاکسترم انگیختند، همچو ققنوس ز خاکسترم انگیختند. شرر آتش دوزخ به دلم ریختند. زمره دست ارادت سوی من کرده دراز، پنجه سوخته افشانده و بگریختند. عضو حزب است دلم که سر و پا اعضایش، عضو حزب است دلم که سر و پا اعضایش. بند و زنجیر برآویخته بگسیختند. دستشان درد نبیند، دستشان درد نبیند که به هم دشمن و دوست. تا زر صاف شدن خاک مرا بیختند. صبح انبوه غبارم بر رخ انداختند، شام شمشیر هلالم به سر آهیختند. تا دم مرگ ز تأثیر نخواهد افتاد، تا دم مرگ ز تأثیر نخواهد افتاد. نشأه عشق که در خون من آمیختند. من که از روز ازل جایزه دار عشقم، من که از روز ازل جایزه دار عشقم. دل نشانی است که در سینم آویختند. دفتر تسخیر. جشن میلاد بشر در فرودین تاجک است. ریشه نخل تمدن در زمین تاجک است. ملت ما از ازل نیکو منش افتاده است. این منش تا هست دینی راستینی تاجک است. ای که برد چاشنی از شیر ناب رودکی، کام تو شیرین ز لفظ انگبین تاجک است. دفتر تسخیر گردون ختم گشت و مهر شد. ماه شب روشنترین نقش نگین تاجک است. میبرد دست دعای مادر ما تیرگی، آفتاب صبح سیب آستین تاجک است. هیکل اسماعیل سامان ستون اعتبار در سمرقند و بخارای نوین تاجک است. با خط دریا قلمرو را معین کرده است، با خط دریا قلمرو را معین کرده است. هر کجا آمو رود آنجا زمین تاجک است. نجات از تو را مهر سریش ماندم بر ورق جداییت. برگ هزار امید من ریخت به زیر پای تو، برگ هزار امید من ریخت به زیر پای تو. گل نه دلم فتاده بود روی رهی رهاییت. در لب سرخ تو مگر آتش شوق لخچه داشت، سوخت وجود سرد من شعله آشناییت. مردم دیدگان من چشم ز تو نمی کنند، صحنه شیشه عینکم شده صحنه خودنماییت. نیست هوای من به زر نیم نگه نمی کنم، نیست هوای من به زر نیم نگه نمی کنم. معجزه الهی گر بکند طلاییت، معجزه الهی گر بکند طلاییت. درود یار تو را ای دیار فردوسی، نثار تو گل دل ای بهار فردوسی. ز افتخار دیگر شاعران خویش مگو، تو را بس است همان افتخار فردوسی. به هم بیاید اگر جمله ننگ و عار جهان،
نمی رسد به یک ننگ و آر فردوسی. چو پایکار هنر بود پایدار هنر، هنر بود به جهان پایکار فردوسی. پریده رنگ جهان ای بس از مرور زمان، همان که بود رنگ و بار فردوسی. هزار تخت نگون شد هزار شاه گدا، به تخت خویش بود شاهکار فردوسی. هزار شاعر و شاهنامه آمد از پس و لیک، جهان زور بود باز زار فردوسی. فزون به دشت سخن شهسوار تند، ولی رسیدن نبود بر غبار فردوسی. برای صلح بود جمله رزم رستم او، نقار عقل بود هر نقار فردوسی. چی پرنشانه و پیروز و جاودانه بود، علیه بیخردی کارزار فردوسی. چی نامدار شود زندگی بکوچد اگر، به صحن عمر همه نامدار فردوسی. گذشت عمر بکاهد ز بار و برگ جهان، فزون شود همه دم برگ و بار فردوسی. به باغ معنی و شاخ خرد ببین که بود، هزار سال پرآوا هزار فردوسی. به آسمان خرد هر دم کند پرواز، هزار مرغ به آسمان خرد هر دم کند پرواز، هزار مرغ دل از شاخسار فردوسی. عروس معنی از آن روزگار تا به ابد، چو یار زار بود انتظار فردوسی. به سوی کشتگه تشنه دل و جانها، روان بود سخن آبدار فردوسی. ببین رسیده چو پربار دانه های خرد، ز راه خامه همچون سپار فردوسی. همیشه بر هدف اندر شکارگاه سخن، رسیده تیری تری دل شکار فردوسی. قبول میلت و قومی هم از زمانه بود، رسول نامه پیغامدار فردوسی. روان که بود روان مانده جانب فردا، ز راه دل سخن رهسپار فردوسی. ببین تو خامه خورشید را به آب طلا، به لوح عرش نویسد شعار فردوسی. هزار و یک شب نورانی دل ما شد، منور از هوس روزگار فردوسی. اهدا به علیرضا قزوه، شاعر مشهور ایران و دوست تاجیکان و تاجیکستان، در جشنواره نخستین شعر فارسی در اصفهان. درخشان است چندان دیده پیر و جوان امشب، زمین هم گشته است از اختر چشم آسمان امشب. در این محفل فقط دل برده و دل داده می بینم، هم از زیبادل دنیاست در چشمم عیان امشب. تماشایی است ای دل چهره بشکفته یاران، تماشایی است در هر چهره باغ ارغوان امشب. نشاط زندگانی میبرم چون زنده رود امروز، چو کارون میشوم شاداب دل سطری روان امشب. بقای بخت ایران استوار و ثابت و برجا، ستونها دیده ام در آب عکس جاودان امشب. نمی آید به یادم از تماشای جهان نقشه،
که باب دیدن است از دهر یک نقش جهان امشب. کبوتر می شوم در سجدگاهان عزیزانش، وجودم می شود سرشار از عطر از آن امشب. دیگر ای همزبان راز دلم را انتهای نیست، دل من باغ سوسن می شود با صد زبان امشب. بخوان با من دلا همچون عسل شیرین غزلهای، دم همراز دل با حضرت صایب بخوان امشب. خدا حافظ ایا شیراز، ایا سعدی، ایا حافظ، چی بخت از گلستان آمدم بر بوستان امشب. هوای هر دل همچون هوای اصفهان صاف است، پس از این شیر باران می دمد رنگین کمان امشب. ز گلهای رخ یاران که در جان و دلم رویید، شکوفا می شود در من تمام اصفهان امشب. به از خواب است این بیداری زیباتر از رویا، مده تن ای دلی بیدار بر خواب گران امشب. زبان پارسی را روی تخت جاویدان بنگر، بجای حرف می ریزد شکرها از لبان امشب. سخن از پرده بیرون شد، رخش دلجوی و گلگون شد، تو هم ای خوش سخن در خود نمان دیگر نهان امشب. تمام نیستانها را قلم بنموده بنویسیم، نخواهد شد تمام ای دوستان این داستان امشب. تو مانندی بهاران آمدی ای گل، سراپا چون هوای بعد باران آمدی ای گل. چو بوی گل تو از راه نفس بر جان شدی وارید، ایا ای آرزوی مشکلم بر هستیم آسان شدی وارید. زمستان را ز من راندی و دلگرمی عطا کردی، منی دل مرده را از صد مزار آرزوی من صدا کردی. دلم از نخل قدت میوه های بیگزندی چید، دلم بر پای تو افتاد و فیضی سربلندی دید. بهار من زمستان سخت سرد و تیره دل بودم، از آن بودم خجل بودم که ناگه آمدی با چهره سبزت، با چشم دل با مغزی جان بشد جا چهره سبزت. دلم جولانگه فصل بهاران شد دیگر با تو، سراپا چون هوای بعد باران شد دیگر با تو. دلی تنها و خاموشم پرآوا چون هزاران شد دیگر با تو. ایا ای آسمان هفتم بختم، ایا دنیای اندر بخت دنیایی گمی بختم. رسیدی از قضا و نرم پیچیدی، تو همچون تاک سرسبز به جسمی چون سفیدارم، و کردی از شرابی پیچ و تابت سخت سرشارم. تو مانندی بهاران آمدی ای گل، به دنیایم چو برق آتش زدی ای گل. جهانی تیرم ناگاه روشن شد، تمامی نور و نار دهر از من شد. خزان ریزی وجودم گل به دامن شد، تو مانندی بهاران آمدی ای گل. بوی بهار را ز خیالم صدا کنم، شب باده را به بوی بهار آشنا کنم. در باغ یاد گل بشکوفانم از دیگر، باغ خزان رسیده گل را رها کنم. چون برگکی خزان که به جوی بود روان، در جوی سطرهای روانم شنا کنم. هر لحظه ز خود بروم تا به خود رسم،
بر خود بیایم از نو و شکر خدا کنم. آن روز را که یار دل از دل جدا نبود، از روزهای عمر عزیزم جدا کنم. از ماجرای بی خود و بی دل کنم گذر، هر لحظه با خود و دل خود ماجرا کنم. با شعر فارسی برسم بر خلیج فارس، دل را در آن وضو دهم و پارسا کنم.